بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و کفى و سلام علی عباده الذین اصطفى. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جانی شارجه، خدمت همه شما عرض ادب و احترام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه امسی نور از راه دور در خدمت شما هستم. تلاوت امروز به حول قوه الهی آیه 39 از سوره اسراء خواهد بود. با هم گوشیانی بسپاریم به تلاوت این آیه و بعد از تلاوت می‌پردازیم به احکام تجویدی این آیه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ذلك مما اوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. بله، آیه 39 از سوره اسراء. ذلك مد تبیس، مما، میم مشدد دو حرکت غنه میدیم و مدی که در مما وجود داره مد جائز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. اوحا، باز اینجا مد جائز منفصل هست به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. الیک مد طبیعی است. ربک، را حکمش استعلاء چون فتحه داره. من الحکمه، الف لام قمری، و اینجا اگر توقف کردیم با سکونی ها میگیم من الحکمه با سکونی ها. اگر عبور بخوایم بکنیم من الحکمت ولا تجعل مع الله، جیم اینجا قلقله میخواد چون ساکنه. مع الله لفظ جلاله هم حکمش استعلا میشه چون قبلش فتحه اومده. الها آخر، تنوین بعدش همزه اظهار حلقی. آخر اینجا مد بدل هست به مقدار 2 حرکت کشیده میشه. آخر و خا هم از حروف استعلاست، غلیظ طرف میشه و را هم حکمش استعلاست چون فتحه داره. فتلقا فی جهنم ملوما مدحورا. فتلقا، قاف از حروف استعلاست، غلیظ طرف میشه، الف هم تابع قاف غلیظ. فی جهنم، نون مشدد 2 حرکت غنه میدیم. ملوما مدحورا، تنوین بعدش میم ادغام با غنه. مد دال قلقله میخواد اینجا چون ساکنه. مدحورا، را هم حکمش استراز چون تنوین نصب روشه و الف هم تابع را غلیظ تلفظ میشه. مدحورا، مد عوضی از تنوین به مقدار 2 حرکت کشیده میشه. این هم از احکام آیه 39 از سوره اسراء. اما آیه 40 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. افاصفاکم ربکم بالبنین واتخذ من الملائکة اناثا انکم لتقولون قولا عظیما. بله، آیه 40 از سوره اسراء. افاصفاکم، صاد اینجا از حروف استعلاست. افاصفاکم و میم ساکن بعدش را اظهار شفوی. را حکمش استعلاست چون فتحه داره. ربکم بالبنین، میم ساکن بعدش با اخفای شفوی. ربکم بالبنین، الف لام قمری است. و اتخذ و خا از حروف استعلاست. من الملائکة، الف لام قمری و ملائکه مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوباً مد میخواد. اناثا، اینجا اگر توقف کردیم اناثا مد عوضی از تنوین. اگر عبور کردیم حکم تغییر پیدا میکنه، تنوین بعدش همزه میشه اظهار حلقی. میگیم واتخذ من الملائکة اناثا انکم لتقولون قولا عظیما. اناثا انکم میشه
اظهار حلقی، تنوین بعدش همزه. انکم، نون مشدد دو حرکت غنه میدیم. انکم لتقولون، میم ساکن بعدش لام، اظهار شفوی. لتقولون، قاف از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. قولا، و قاف باز از حروف استعلاء، قولا عظیما، تنوین بعدش عین، اظهار حلقی. قولا عظیما، عظیما، ضاد از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. عظیما، مد عوض، عوضی از تنوین. و اینم از احکام آیه 40 از سوره اسراء. اما آیه 41 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا. بله، آیه 41. ولقد، قاف از حروف استعلاء است و دال قلقله میخواد چون ساکنه. صرفنا، صاد از حروف استعلاء است غلیظ تلفظ میشه. را هم حکمش استعلاء است چون فتحه داره. فی هذا القرآن، الف لام قمری است. قاف از حروف استعلاء است غلیظ تلفظ میشه. را هم حکمش استعلاء است چون ساکنه قبل ضمه اومده. قرآن، قرآن. لیذکروا، را هم حکمش استعلاء است. و ما یزیدهم الا، میم ساکن بعدش همزه، اظهار شفوی. نفورا، را هم حکمش استعلاء چون تنوین نصب روشه و الف هم تابع را غلیظ تلفظ میشه. نفورا، مد عوض، عوضی از تنوین. اینم از احکام آیه 41 از سوره اسراء. اما آیه 42 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. بله، آیه 42 از سوره اسراء. قل لو، قل لو، قاف از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. لام، لام ساکن بعدش لام متحرک، ادغام متماثلین. قل لو، قل لو، ادغام متماثلین. ادغام یعنی ادغامی که اینجا دیگه غنه نداره، فقط ادغام هست، ادغام بدون غنه هست. قل لو کان، مد تبیس. معه، اینجا های ضمیر مد صله کبراست. های ضمیر مد صله کبرا، چون بعد از های ضمیر همزه واقع شده، پس میشه مد صله کبرا ملحق میشه به مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. بگیم قل لو كان معه آلهة كما يقولون. آلهه اینجا باز مد عوض است، عوضی از تنوین. آلهة کما، تنوین بعدش کاف اخفای حقیقی. کما یقولون، قاف از حروف استعلاء است. اذا لابتغوا الى ذی العرش سبیلا. اذا لابتغوا، تنوین بعدش لام، ادغام بدون غنه. لب با قلقله میخواد چون ساکنه. غین از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. الى ذی العرش سبیلا. الف لام قمری، ذی العرش، ذی العرش، را هم ساکن قبلش فتحه اومده، حکمش استعلاء است. سبیلا، مد عوض، عوضی از تنوین. اینم از احکام آیه 42 از سوره اسراء. اما آیه 43 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. بله، آیه 43. سبحانه، با قلقله میخواد اینجا چون ساکنه. سبحانه، های ضمیر مد صله صغراست. و تعالی، مد طبیعی. عما، میم مشدد دو حرکت غنه میدیم. یقولون، قاف از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. علوا کبیرا، تنوین بعدش کاف اخفای حقیقی. کبیرا، را حکمش استعلاء چون تنوین نصب روشه و الف هم تابع را غلیظ تلفظ میشه.
کبیرا، مد عوض، عوضی از تنوین. اینم از احکام آیه 43 از سوره اسراء. اما آیه 44 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حلیما غفورا. آیه 44 از سوره اسراء. تسبح له السماوات، تسبح مد طبیعی است، له السماوات، السماوات الف لام شمسی است، السبع الف لام شمسی و با اینجا قلقله، السبع الف لام اینجا با قلقله میخواد چون ساکنه، والارض الف لام قمری و را ساکن قبلش فتحه اومده که میشه استعلاز و دال هم از حروف استعلاز غلیظ تلفظ میشه. و من فیهن، نون ساکن بهش اخفای حقیقی و نون مشدد دو حرکت غنه میدیم. و این من شیء الا، و این من شیء نون ساکن بهش میم ادغام با غنه، من شیء نون ساکن بهش شین اخفای حقیقی، شیء الا تنوین بعدش همزه اظهار حلقی. الا یسبح بحمده، بحمده میم ساکن به دال اظهار شفوی، های ضمیر مد صله صغراست. ولكن لا تفقهون تسبیحهم، ولكن لا نون ساکن به لام ادغام بدون غنه، تفقهون قاف از حروف استعلاز غلیظ تلفظ میشه، تسبیحهم اینجا اگر توقف کردیم مد طبیعی است. اگر عبور بخوایم بکنیم ولكن لا تفقهون تسبیحهم انه كان حلیما غفورا، میم ساکن بهش همزه اظهار شفوی. انه نون مشدد دو حرکت غنه میدیم، های ضمیر مد صله صغراست، کان مد طبیعی است، حلیما غفورا، حلیما مد طبیعی است، تنوین بعدش غین اظهار حلقی، غفور غین از حروف استعلاز غلیظ تلفظ میشه و را هم حکمش استعلاز چون تنوین نصب روشه و الف هم تابع را غلیظ تلفظ میشه، غفورا مد عوض، عوضی از تنوین. و اینم از احکام آیه 44 از سوره اسراء. اما آیه 45 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. بله، آیه 45 از سوره اسراء. وإذا قرأت القرآن، وإذا مد تبیس، قرأت را اینجا حکمش استعلاس و قاف هم از حروف استعلاس غلیظ تلفظ میشه، قرأت القرآن، القرآن الف لام قمری است و قاف از حروف استعلاس غلیظ تلفظ میشه، القر و را هم ساکن قبل ضمه اومده حکمش استعلاس. جعلنا بینک و بین الذین مد تبیس همین ها، لا یؤمنون مد تبیز، بالآخرة، بالآخرة الف لام قمری و خا از حروف استعلاس غلیظ تلفظ میشه، را هم حکمش استعلاس چون فتحه داره، حجابا مستورا، حجابا مستورا تنوین برش میم ادغامه با غنه، مستورا را اینجا حکمش استعلاس چون تنوین نصب روشه و الف هم تابع را غلیظ تلفظ میشه، مستورا مد عوض، عوضی از تنوین. و اینم از احکام آیه 45 از سوره اسراء. آیه 46 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا
وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. بله، آیه 46 از سوره اسراء. و جعلنا مد طبیعی است، على قلوبهم، باز مد طبیعی است و قاف از حروف استراز غلیظ تلفظ میشه، میم ساکن بعدش همزه اظهار شفوی. اکنتا ان یفقهوه، اکن نون مشدد دو حرکت غنه میدیم، تنوین بعدش همزه اظهار حلقی. ان یفقهوه نون ساکن بعدش یا ادغام با غنه، یفقهوه قاف از حروف استعلاست غلیظ تلفظ میشه. و فی مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. آذانهم مد عوضی از تنوین، میم ساکن به واو اظهار شفوی. وقو اینجا قاف قلقله میخواد و از حروف استعلا هم هستش غلیظ تلفظ میشه. وقرا را هم حکمش استعلاست چون تنوین نصب روشه و الف هم تابع را غلیظ تلفظ میشه. اگر توقف کردیم میگیم وقرا، ولی اگر عبور کردیم میگیم و فی آذانهم وقرا و اذا. پس دیگه وقتی عبور کردیم تنوین به شواو میشه ادغام با غنه، پس میم ساکن به شواو اظهار شفوی، قاف از حروف استعلاز غلیظ تلفظ میشه و قلقله هم میخواد وقرا. و اگر توقف کردیم گفتیم الف تابع را غلیظ تلفظ میشه، اگر عبور کردیم دیگه تنوین به شواو ادغام با غنه میشه. و اذا ذکرت را حکمش استعلا میشه چون ساکن قبلش فتحه اومده. ربک را هم حکمش استعلا چون فتحه داره. فی القرآن الف لام قمری و قاف از حروف استعلاست و را هم ساکن قبل ضمه اومده حکمش استعلاست. وحده های ضمیر مد صله صغراست. ولوا على ادبارهم، دال اینجا قلقله میخواد، علا مد جایز منفصل است اینجا به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. ادبارهم دال قلقله میخواد. ادبارهم را هم ترقیق است چون کسره داره. میم ساکن بعدش نون اظهار شفوی. نفورا را حکمش استعلا چون تنوین نصب میشه و الف هم تابع را حکم استعلا به خودش میگیره. نفورا مد عوضی از تنوین. و اینم از احکام آیه 46 از سوره اسراء و با این حکم رسیدیم به پایان این برنامه. امید است این برنامه تا اینجا مورد توجه و استفاده همه شما ایزان قرار گرفته باشه. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما یاران رو به خداوند بزرگ میسپارم و آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.